زن بودن برای زن یک نقطه امتیاز است، یک نقطه افتخار است. این افتخاری نیست برای زن که او را از محیط زنانه، از خصوصیات زنانه، از اخلاق زنانه دور کنیم. خانه‌داری را، فرزندداری را، شوهرداری را ننگ او به حساب بیاریم. یکی از مهمترین وظایف خانه‌داری است. همه میدونن، بنده عقیده ندارم به اینکه زنها نباید در مشاغل اجتماعی و سیاسی کار کنن، نه. اما اگر چنانچه این به معنای این باشد که ما به خانه‌داری به چشم حقارت نگاه کنیم، این میشه گناه. خانه‌داری یک شغل است، شغل بزرگ، شغل مهم، شغل حساس، شغل آینده ساز. وظیفه‌ای بر دوش دولت هست. اون خانم‌هایی که حالا به هر دلیلی، به هر جهتی یا ضرورتی کار تمام وقت و نیمه وقت رو قبول کردن، باید به اونا کمک بشه که بتوانن مسئله مادری برسن، مسئله خانه‌داری برسن. مرد باید قدردان باشه، جامعه باید قدردان باشه. زنهای خانه‌دار حتما بایستی بر روی کارشون ارزش‌گذاری ویژه بشه. بعضی میتونستن برن کار بگیرن، بعضی میتونستن تحصیلات عالیه بکنن، بعضی تحصیلات عالیه هم داشتن. من دیدم زنانی رو از این قبیل. از این جور زنی باید قدردانی بشه. مهمترین نقشی که یک زن میتواند ایفا کنه، اون نقشی است که به عنوان یک مادر و به عنوان یک همسر میتواند ایفا کنه. این از همه کارهای دیگه این مهمتره. این اون کاری است که غیر از زن کس دیگه نمیتونه اون رو انجام بده. بقای نوع بشر، رشد و بالندگی استعدادهای درونی انسان به این وابسته است. حفظ سلامت روحی جامعه به این وابسته است. سکن و آرامش و طمأنینه در مقابل بیقراری ها و بیتابی ها و تلاطم ها به این وابسته است. مهمترین نقشی که یک زن در هر سطحی از علم و سواد و معلومات و تحقیق و معنویت میتوانه ایفا کنه، اون نقشی به عنوان یک مادر و به عنوان یک همسر میتوانه ایفا کنه. مهمترین نقشی که میتوانه ایفا کنه، اون نقشی به عنوان یک مادر و به عنوان یک همسر میتوانه ایفا کنه.